انواع آروم باش به انگلیسی. وقتی کسی ناراحت یا عصبی شده میگیم calm down. calm down. take it easy. take it easy. سخت نگیر، آروم باش. عامیانه تر اون وقتی که میگیم ول کن بابا، حالا که چیزی نشده، مدارا کن. تو انگلیسی take it easy. relax. relax. ریلکس کن، آروم باش. say calm. say calm. خونسرد بمون. chill out. chill out. یکم محاوری و دوستانه هست، به معنی یکم آروم بگیر. chill out. keep your cool. keep your cool. خونسردی تو حفظ کن. settle down. settle down. آروم باش. مخصوصا وقتی کسی بیش از حد هیجان زده است یا ناآرومه میگیم settle down. آروم باش. breath. breath. نفس بکش، آروم باش. don't worry. don't worry. نگران نباش، آروم باش. easy does it. easy does it. آرومتر، یواش، آهسته. Thanks for watching.